سلام، وقتتون بخیر. امروز و توی این ویدیو میخوام بهتون روند تولید طلا و جواهر رو از 0 تا 100 توضیح بدم. میخوام بدونید که از توی کامپیوتر، توی نرم افزار طراحی طلا و جواهر، تا وقتی که یه قطعه کار مثل گردنبند، مثل انگشتر، مثل گردن آویزی یا گوشواره مورد استفاده کننده قرار میگیره، چه روند تولیدی داره و مزایا و معایبش رو بهتون بگم. در مورد 3D پرینترها، انواع اقسامش و روش‌های پرینت مختلف و اینکه اصلا پرینتر چجوری یه کار رو پرینت میکنه بهتون توضیح بدم. و خلاصه میخوایم امروز حسابی شما رو آشنا بکنیم با تولید انبوه قطعات طلایی که توی بازار هست. اگر که به این موضوع علاقه دارید حتما ادامه ویدیو رو تا انتها ببینید. من احمد رضا عارفی ام و این کانال من برای آموزش نرم افزار طراحی طلا و جواهر ماتریکس هست. اگر که به این حوزه علاقه مندید حتما کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فشار بدید که اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم از دستش ندید. با من همراه باشید. روش‌های مختلفی برای تولید طلا و جواهر از قدیم تا امروز وجود داشته و همچنان هم وجود داره. با تکنولوژی های جدیدی که اومده کمک خیلی شایان ذکری شده به بهبود روش تولید. یعنی تولید هم به صورت انبوه راحت تر شده، هم انجامش توسط آدم های مختلف تسهیل شده و اینکه کارا خیلی خیلی دقیق تر و با ظرافت بیشتر نسبت به گذشته تولید میشه. برای اینکه بدونید چجوری یه قطعه کار از ذهن طراح تا وقتی که داخل انگشت یا توی گردن استفاده کننده قرار میگیره روند کار چجوری هست، خوب گوش کنید تا متوجه موضوع بشید. ببینید، اولین اتفاق یا نقطه شروع تولید یک قطعه، حالا چه طلا چه هر قطعه دیگه‌ای، طراحی اون قطعه هست. طراحی دو تا مفهوم داره که مفهوم فعلیش در حقیقت طراحی کامپیوتری توسط نرم افزار و موس و کیبورد و اینجور وسایل هست، ولی ما به عنوان طراح میدونیم که ابتدا یا نقطه شروع هر طرح ذهن طراحه. پس اون طراحی موفقه که ذهن تقویت شده ای در طراحی هر قطعه ای داره. حالا اون قطعه میتونه بالای هواپیما باشه، میتونه اسپویلر عقبه خودرو باشه، میتونه هم یه گردنبند خیلی ظریف باشه. خب نرم افزارهای مختلفی وجود دارن برای اینکه ذهن طراح رو به واقعیت تبدیل بکنن. یعنی طراح بشینه پای کامپیوتر، توی این نرم افزار چیزی رو که حالا با قلم طراحی کرده یا چیزی که توی ذهنش هست رو پیاده بکنه توی اون نرم افزار. نرم افزارهای خیلی معروفی مثلا ماتریکس، مثل راینو گولد، مثل زیبراش یا مثلا ماجیک که میتونیم توش طراحی طلا و جواهر بکنیم، جزو نرم افزارهایی که الان رند بازار و روتین بازار هست. بحثی که در مورد بازار میکنم، بازار جهانی رو دارم در موردش صحبت میکنم، نه فقط صرفا توی ایران. نرم افزاری که ما کار میکنیم و من توی این کانال به شما آموزش میدم ماتریکس. طرح وقتی که داخل مغز طراح آنالیز میشه، بررسی میشه، ادیت میشه، درست میشه، راه بیرون اومدن از ذهن طراح اینه که پیاده بشه توی نرم افزار با تکنیک هایی که حالا کسی که اپراتور نرم افزاره و ماتریکس میدونه، راینو میدونه، میتونه طرح رو طراحی بکنه، بسازه و به واقعیت برسونه. خیلی ها فکر میکنن که کاری که طراح توی نرم افزار میکنه اینه که یه چیز نمادین به صورت صوری طراحی میکنه برای اینکه مثلا حالا یه قالب سازی یا یه سازنده یا مثلا کسی که واکس میتراشه اون کار رو پیاده کنه. این تصور غلطیه بچه‌ها. کاری که طراح توی نرم افزار میسازه دقیقاً خود همون کار میره به دستگاه 3D پرینتر تا خود همون کار پرینت بشه. این که تاکید میکنم به خاطر اینه که بدونید که یه طراح وقتی تو نرم افزار کاری رو طراحی میکنه، اگر ایرادی داشته باشه پیاده میشه، اگر درست ساخته باشه درست کار در میاد، اگر ظرافت‌ها رو رعایت کرده باشه کار نهایی ظریف میشه. و هر چقدر که طراح توی نرم افزار دقت بکنه دقیقاً توی کار نهایی هم همون دقت بیرون میاد. خب
یعنی پله بعد از طراحی در نرم افزار، الان در حقیقت تو استیج 3 هستیم. طرح توی ذهن طراح، بعد پیاده شدنش توی نرم افزار ماتریکس. این استیج 3 یا پله سوم، نرم افزار طراحی 3D کار اکسپورت میشه یا خروجی براش گرفته میشه برای 3D پرینتر. در حقیقت 3D پرینتر اگه بخوام تشبیه بکنم، 3D پرینتر دستگاهی شبیه پرینتر مرسوم که همتون میدونید چیه، پرینتر کاغذ، ولی به صورت سه‌بعدی. 3D پرینتر، 3D مخفف 3 دایمنشنال یا سه‌بعدیه. روش کار تقریبا شبیه پرینتر دو بعدیه. خب شما میدونید دیگه، توی پرینتر دو بعدی یه کسی که پای کامپیوتر نشسته توی نرم افزارهای مختلف مثل فتوشاپ کار رو طراحی میکنه یا مینویسه یا نامه‌ای چیزی، بعد میده به پرینتر و پرینتر این رو به صورت دو بعدی روی کاغذ چاپ میکنه. در صورتی که توی پرینترهای سه بعدی کار وقتی از طراح، از نرم افزار طراحیش خارج میشه، به قولی اکسپورت گرفته میشه ازش، میره داخل دستگاه 3D پرینتر و عمودی پرینت میشه میاد بالا. حالا جلوتر بهتون توضیح میدم که این عمودی پرینت شدن یعنی چی. پس هر ایراد و در حقیقت امتیاز یا امتیاز منفی که کار داشته باشه توی 3D پرینتر خودش رو بروز میده. در بعضی از مواقع که اصلا قابلیت تولید 3D پرینتر رو نداره، به خاطر ارورهایی که داره، به خاطر باگ‌هایی که داره، و ما توی کانال، توی درسایی که بهتون میدم، روش‌های مختلف رو بهتون یاد میدم برای اینکه بتونید ایرادات کاری که طراحی کردید رو رفع و رجوع بکنید. توی استیج سوم میریم سراغ 3D پرینتر. 3D پرینترها دو دسته هستن. یه سری از 3D پرینترها با وکس کار میکنن، یه سری از 3D پرینترها با رزین کار میکنن، رزین مایع. اینا دو تا متریال یا ماده مختلف هستن. اگه بخوام کلاسه بندی یا کاتگورایز بکنم 3D پرینترهای مختلف رو، پرینترها به دو دسته گرون قیمت با سرعت پایین و ارزون قیمت با سرعت بالا تقسیم میشن. این که میگم ارزون قیمت، منظورم مثلا 20,000 تومان نیست. پرینتر 3D پرینتر ایرانی یا خارجی به صورت حالا مثلا میانگین بخوام قیمتش رو بهتون بگم، اون ارزون قیمت های رزینی دیگه کمترینش مثلا از 80 میلیون، حدود 85 میلیون شروع میشه و تا 200-250 میلیون میره. اینا پرینترهای رزینی هستن که خب حالا مثلا معروف ترینشون B9 یا مثلا دستگاه های دیگه ایرانی که حالا اومدن کپی کردن رو مهندسی معکوس کردن و ساختن. اینا با رزین کار میکنن. رزین یک مایع 1 لیتریه که توی استخر رزین اون دستگاه 3D پرینتر ریخته میشه و به عنوان متریال اصلی پرینتر مورد استفاده قرار میگیره. در 3D پرینترهای دیگه که با وکس کار میکنن قیمت ها متفاوت میشه دیگه. از حدود مثلا 300 میلیون خب کار شروع میشه تا حدود مثلا 700-800 میلیون که من نمونه ایرانی فعلا ندیدم. اغلب نمونه های خارجی، آمریکایی، روسه و بهتریناش هم آلمانیه، مثلا مثل سالید اسکیپ. این پرینترها سرعت پایینی دارن و دقت بالا. پرینترهای رزینی سرعت بالایی دارن و دقت پایین. این که میگم دقت پایین، منظورم دقت بسیار پایین در حدی که کار رو خراب کنه نیستا. منظورم اینه که کیفیت این و دقت این از پرینترهای وکس پایین تره. خب یه توضیح در مورد پرینترهای وکس بدم. پرینترهای وکس پرینترهایی هستند که کارتریجشون یا اون ماده یا متریالی که درشون قرار میگیره برای اینکه کار شما رو تولید بکنن بهشون به اصطلاح وکس میگن. وکس یه قطعه انقدی مثلا 6 ضلعیه به دو رنگ آبی و قرمز. هر دستگاه 3D پرینتر وکسی 2 تا از این کارتریجا رو استفاده میکنه. هر کدوم از این کارتریجا یه تعداد کار رو میتونن تولید بکنن. حالا بسته به حجم کار، بسته به سنگینی یا پرکاری هر کاری، میتونه اون کارتریج مثلا برای
50 تا کار استفاده بشه، میتونه برای 20 تا کار استفاده بشه، میتونه برای 70 تا کار، وابسته به کار سنگینیش و حجمش و حجم متریالیه که استفاده میکنه. خب گفتم کارتریج آبی و کارتریج قرمز. کارتریج وکس آبی اون چیزیه که قطعه ما رو میسازه. کارتریج وکس قرمز که توی همون دستگاه استفاده میشه قراره که فضاهای منفی کار ما رو بسازه. پس من دوباره تاکید میکنم کاری که یک طراح توی نرم افزار به صورت 3D ساخته میره در دستگاه 3D پرینتر قرار میگیره. خب مثلا فرض کنید که یه انگشتر، خب بذارید من یه دونه انگشتر برای شما نشون بدم. مثلا فرض کنید که این انگشتر، این رو من توی نرم افزار ماتریکس ساختم. ببینید حالا مهم نیست که خیلی جزئیاتش رو ببینید. اینی که الان دست منه 3D پرینت یک کاره و رزینی هم هست، وکس نیست. چیزی که من الان توی نرم افزار ساختم این حلقه‌ایه که دارید میبینید. خب این توی پرینتر وکس چیزایی که دارید میبینید سبز رنگه با وکس آبی رنگ توسط هد پاشنده مواد در دستگاه 3D پرینتر اثرش روی بد یا تخته‌ای که کار روش قرار میگیره گذاشته میشه. فضاهای منفی که دارید میبینید مثل فضای خالی زیر مثلا تاج این کار یا مثلا سوراخ‌های کاترای سنگایی که من زدم، فضاهای منفی با کارتریج قرمز رنگ گذاشته میشه. خب شما میدونید دیگه وقتی پرینتر داره یه کاری رو لایه لایه پرینت میکنه جاهای مثبت یا خود انگشتر رو با رنگ آبی پرینت میکنه و وقتی بره بالاتر ممکنه مجبور باشه یه جایی اثری بذاره از اون کارتریج آبی که زیرش هیچی نیست. پس برای اینکه زیر اونجا رو پر کنه از ابتدا فضای منفی ما رو داره با وکس قرمز پر میکنه. وکس قرمز توی 3D پرینتر مصطلح به عنوان ساپورت گذار و وکس آبی کار شما رو تولید میکنه، همینجوری که حالا بهتون دارم نشون میدم. پس کار شما روی بد یا تخته‌ای که توی 3D پرینتر وجود داره قراره که ساخته بشه. اگر ما این تخته رو اینجوری تصور بکنیم توی 3D پرینتر، یه هد از بالا وکس آبی و وکس قرمز رو اون جاهایی که نیازه ذوب میکنه وکس رو و اثر میگذاره. خب ممکنه براتون سوال پیش بیاد که این چجوری میره بالا. ببینید تصور بکنید اگه من بخوام در مورد مکانیزم پرینت دستگاه 3D پرینتر بهتون توضیح بدم باید کالباس رو مثال بزنم. کالباس رو بعد از اینکه اسلایس میکنیم یا ورق میکنیم یک رول بزرگ کالباس تبدیل میشه به چندین صد لایه، درسته؟ وقتی که شما این لایه ها رو با دقت روی هم درست با ظرافت بچینید روی هم دیگه، خب اون رول کالباس شما رو ایجاد میکنه. کاری که 3D پرینتر اساساً انجام میده اینه که رول کالباس شما رو لایه لایه میسازه و میاد بالا. بنابراین اگر یه دونه چیزی شبیه رول کالباس یا مثلا کپسول به 3D پرینتر بدید، اول میاد اینا رو اسلایس میکنه با ضخامت‌های بسیار کم. مثلا ضخامت یک 3D پرینتر وکس 20 میکرونه. 20 میکرون یعنی 0.02 میلیمتر. این 0.02 میلیمتر 0.02 میلیمتر کار شما رو لایه لایه میکنه. نرم افزارهایی وجود داره که ما بهشون میگیم نرم افزار میانجی، کار شما رو از نرم افزار ماتریکس میگیره، اکسپورت میگیره، این رو اسلایس میکنه، بهش میگیم نرم افزارهای اسلایسر، مثلا ماجیک، مثلا سیمپلیفای. نرم افزارهای زیادی وجود داره، مثلا پروشا، نرم افزارهای خیلی زیادی وجود داره که کار شما رو اسلایس میکنه. خب کار شما وقتی ورق شد، اون برگردیم سر توضیحی که داشتم بهتون میدادم، این بدیه یا صفحه کاریه که کار شما قرار روش تولید بشه. مثلا فرض کنید این دفترچه‌ای که من اینجا دارم این بدیه که قراره
3D پرینتر روش کار شما رو پرینت کنه. یه هد وجود داره که کارتریج جامد شما رو هیتر گرم میکنه، مذاب میکنه و میاد اون جاهایی که اون اسلایس کار شما نقطه پوزیتیو یا مثبت دارن اثر آبی میذاره با کارتریج آبی که بالاتر گفتم، و اون جاهایی که چیزی نیست و فضای منفیه با کارتریج قرمز شات میزنه و اونجاها رو تشکیل میده. خب فرض کنید روی یه بد 25 سانت در 20 سانت مثلا 20 تا انگشتر جا میشه. پس پرینتر باید این 20 تا انگشتر رو برای شما پرینت کنه. میاد توی اسلایس اول لایه 20 میکرونی تمام کارهای شما رو اسلایس میکنه و شروع میکنه به اثرگذاری. جاهایی که جامده و کار شماست رو آبی میذاره، جاهای منفی رو قرمز. حالا یه لایه کامل رو وقتی پرینت کرد به ضخامت 20 میکرون باید بره توی لایه بعدی، مثل کالباس بره توی اسلایس بعدی. بنابراین توی دستگاه پرینتر وکس این بد یه 20 میکرون حرکت میکنه به سمت پایین، هد سر جاشه. در بعضی از نمونه های پرینتر به جای اینکه بد حرکت بکنه هد 20 میکرون میره بالاتر. وقتی که این اومد پایین تر شروع میکنه به اثرگذاری لایه بعدی، همینجوری میره تا برسه به بالاترین ارتفاعی که بلندترین کاری که شما قرار دادید اونجا قرار داره. مثلا فرض کنید یه کار گذاشتید 4 سانت، این 4 سانت رو 20 میکرون میره پایین و هد شروع میکنه اینو پرینت کردن. وقتی که به لایه آخر کار میرسه تمام کارهای شما پرینت شدن ولی غرق شدن یا دفن شدن توی اون کارتریج قرمز رنگ که بهش میگیم ساپورت. خب یه دقیقه اینجا نگه دارید. توی پرینترهای وکس که سرعتشون پایین بود ولی دقتشون بالا، این پروسه‌ای که بهتون گفتم برای تولید 20 تا انگشتر ممکنه مثلا 5 روز طول بکشه. بنابراین دستگاه 3D پرینتر وکس دستگاه گران قیمت، دقیق و کندیه، ولی خب بسیار دقیق و ظریف کار شما رو تولید میکنه. پس برای کسی که داره با 3D پرینتر وکس کار میکنه نمیصرفه که هر کار شما رو ازش ریختگری انجام بده. حالا جلوتر بهتون توضیح میدم که قراره چه اتفاقی بیفته. خب برگردیم سر پرینت. پس ما الان 20 الی 25 تا کار داریم که اینا دفن شدن توی ساپورت های قرمز رنگ. اپراتور دستگاه 3D پرینتر این قطعات رو، قطع کارها رو که دفن در رزین، وارد یه ظرف نفت مخصوصی میکنه که حرارت داره و اون ظرف یه اهرم چرخان داره که این کارا وقتی میرن این تو نفته، اون کارتریج یا وکس قرمز رنگ در اون نفت حل میشه، ذوب میشه، از بین میره و اون کارتریج آبیا که در حقیقت کار شماست باقی میمونه. پس کار شما رو بدون نقص و بدون ساپورت از توی نفت در میارن. خب این شد مرحله بعدی. ما توی استیج 3 هستیم. کارا از پرینتر در اومده و نفت اونا رو شسته و ساپورتاش از بین رفته. خب کاری که ما الان داریم یک کار آبی رنگه که بسیارم اتفاقا جنس شکننده است، اصلا محکم نیست و قراره که این به تولید انبوه برسه. کارتریج 3D پرینتر وکس کارتریج بسیار گران قیمتی هست. بنابراین اگر که با یک کارتریج 20 تا کار تولید میشه، اگر سرشکم بکنیم قیمت هر کارتریج رو روی هر کار، هر یه دونه انگشتر ممکنه یه چیزی حدود قیمتش 1,000,000 تومان اون پرینت آبی رنگی که دست ما هست در بیاد. خب اگر قرار باشه تولید کننده همین قطعه آبی رنگ رو شاخه بکنه و جاش طلا بریزه، قیمت تولید هر کار با توجه به اینکه این 1,000,000 تومان نتیجتاً به یک کار منتهی میشه، خب قیمت خیلی بالاییه و نمیصرفه برای تولید کننده. پس چه کار میکنه؟ میره وارد استیج 4 میشه. در حقیقت میریم تو مرحله 4. توی مرحله 4 اون کسی که رزین آبی دستشه ازش قالب نقره میگیره. یعنی چی؟ یعنی به صورتی که دارم بهتون نشون میدم این وکس های آبی رنگ
در یک شاخه‌ای به همدیگه میچسبن توسط کسی که این کارو میکنه و بهش میگن شاخه کردن. اینا شاخه میشه، میره توی سیلندر، ازش گچ گرفته میشه، هواگیری میشه، وکیوم میشه. گچ یعنی در حقیقت سیلندر گچ میره توی کوره، پخته میشه. بعد از پخت ازش مومگیری میشه و جای خالی این رزین‌های آبی رو با مذاب نقره پر میکنن. توی سیلندر پر گچ الان ما یه شاخه کار داریم که پر از نقره است. دیگه اون موم‌ها یا وکس‌های آبی دیگه از بین رفتن و جاشون رو نقره پر کرده. حالا اپراتوری که این شاخه نقره رو میخواد پیاده بکنه، شاخه رو میگیره، کارا رو به صورت نقره از شاخه اصلی جدا میکنه. حالا دیگه کار به صورت نقره، همون کاری که طراح طراحی کرد و 3D پرینتر پرینتش کرد، همون کار به صورت نقره دست تولید کننده است. اگر که قرار باشه ادیت بشه، اگر قرار باشه پوست و پرداخت بشه، اگر قرار باشه بهش رسیدگی بشه، توی مرحله نقره این کار انجام میشه. بنابراین کسر طلا به نزدیک به 0 میرسه. چرا؟ چون پرینترها وقتی لایه لایه کار رو روی همدیگه پرینت میکنن، این لایه های توپوگرافیک روی کار شما نقش بستن. همینا دقیقاً روی نقره هم پیاده میشن. پس کسی که پوست و پرداخت میکنه اون لایه لایه ها رو از روی کار شما از بین میبره و کارتون رو تر و تمیز و پرداخت شده میکنه. وارد مرحله یا استیج 5 میشیم. کارای نقره آماده شده، پوست و پرداخت شده، جلا خورده و حالا باید بریم واسه تولید انبوه از اینا. چجوری این کار رو انجام میدیم؟ از قالبا یا کارای نقره‌ای که تا الان ساختیم باید قالب بگیریم. قالب نگاتیو. با لاستیک این کارو میکنن. این لاستیکا توسط کسی که تخصصش اینه بهش میگن لاستیک بر. با در حقیقت ورقها یا شیت‌های سیلیکونی خمیر مانند داخل قالب فشرده میشه. این قالب داخل دستگاه پرس حرارتی میره، اون سیلیکون‌های خمیر مانند روی قطعه نقره‌ای رو میپوشونن، پخته میشن و به یک قطعه سفت تبدیل میشن. این بلوک های سیلیکونی که دیگه الان حرارت دیدن و به قول معروف توی دستگاه پخت قالب پخته شدن و سفت شدن، یک بلوک سیلیکونی سفته که داخلش یک یا چند قطعه کار نقره که طراح طراحی کرده مدفون شده، قایم شده. پس لاستیک بر باید الان لاستیک ها رو به روش بسیار حرفه‌ای که خیلی هم سخته اتفاقا و تخصص خودش رو میخواد، آدمای کاربلدی در ایران وجود دارن که این کار رو انجام میدن، لاستیک با تیغ بیسوری یا تیغ جراحی بریده میشه و با ظرافت تمام اون قطعه کار نقره‌ای از توی قالب در میاد. چرا میگم با ظرافت تمام؟ به خاطر اینکه توی مرحله بعد یا استیج 6 کسی که حرفش مومگیر هست با دستگاهی که مصطلح به نام سماور، موم مذاب رو داخل این قالب‌ها باید تزریق بکنه. خب موم مذاب از قطعه نقره بسیار ظریف‌تره و شکننده تره. پس موم قالب باید جوری بریده بشه که موم بتونه به راحتی از داخل قالب در بیاد. برای همین میگم که کسی که لاستیک بر هست باید به ظرافت تمام این کار رو انجام بده، چون در آوردن کار نقره مهم نیست، در آوردن موم از داخل لاستیک خیلی مهمتره. وقتی که لاستیک بر لاستیک رو برید و قطعه نقره رو از داخل لاستیک در آورد، تحویل مومگیر میشه. قالب ها معمولا 2 تا کپ دارن که اینا از همدیگه جدا میشن برای اینکه موم از توش در بیاد و روی همدیگه سوار میشن، میرن توی دستگاه سماور برای اینکه تزریق بشن. ماده‌ای که جای قطعات نقره رو توی لاستیک میگیره مصطلح به نام موم. موم ها به صورت گرانول یا جامد خریداری میشن و توی دستگاه سماور مذاب میشن. وقتی تبدیل به مذاب شدن، با فشاری که دستگاه سماور تولید میکنه و قسمتی که قالب شما به صورت بسته
در کنار نازل قرار میگیره، با فشار معینی موم مذاب داخل فضای توی لاستیک که حالا دیگه کار شما اونجا رو شکل داده قرار میگیره. موم چند ثانیه طول میکشه تا سفت بشه. وقتی که سفت شد، اون کسی که مسئول این کاره دوتا کپ قالب رو از هم دیگه سوا میکنه، با دقت و ظرافت سوا میکنه و موم رو از توش در میاره. این موم چیه؟ همون کاریه که طراحیش کرده، ولی چون قیمت این موم قیمت خیلی پایینتریه نسبت به وکس، حالا دیگه ما میتونیم از این قالب تولید انبوه کنیم. یعنی مثلا از فلان حلقه یا مثلا فلان حلقه ست یا مثلا از فلان گردنبند، به تعدادی که سفارش دهنده سفارش میده ما میتونیم این قالب رو بذاریم تو سماور و ازش موم بگیریم، در صورتی که توی وکس همون یک عدد رو داشتیم. الان میتونیم به تعداد مطلوب هر چقدر که دوست داشتیم ازش پوزیتیو یا قالب مثبت بگیریم. خب وارد استیج بعدی میشیم یا مرحله هفتم، یعنی وقتی که موم ها قرار جاشون رو به طلا بدن. دوباره اون کسی که شاخه میکرد که معمولا همین کسی که موم گیره و اون وکسای آبی رنگمون رو شاخه کرد، این دفعه همین موما رو به تعداد دلخواه به اندازه سفارش اینا رو شاخه میکنه روی شاخه هایی که دارید میبینید. این هم کار دقیقیه و کار حرفه‌ایه و آدم خودش رو میخواد. ظرافت هایی داره که حالا توی این بحث نمیگنجه، نمیخوام سرتون درد بیاد. اینا رو که شاخه کرد، حالا مثلا توی سیلندر نیم کیلویی یا توی سیلندر 1 کیلویی یا 200 گرمی، اینا میرن داخل یه سیلندر فلزی. این سیلندر فلزی میره توی واشر لاستیکی و این شاخه با تمام قطعاتش میره داخل این سیلندر. این سیلندر، حالا یک یا چند تا سیلندر، میره زیر دستگاهی که گچ رو داخل، یعنی روی این شاخه گچ میریزه. این دستگاه بسیار مخصوصیه و وکیوم داره، یعنی موتور هواکش داره. داخل اون مخزن که دستگاه بهش متصله باید وکیوم بشه، یعنی باید هوای اضافه داخل مخزن گرفته بشه. چرا؟ به خاطر اینکه شما وقتی سیلندر رو داخل دستگاه میذارید، اگر هواگیری نشه و گچ ریخته بشه روی این کار، ممکن، گچ میدونید دیگه حباب میده، ممکنه وقتی پر شد از گچ، در بعضی از جاهاش که اتفاقا دیده هم نمیشه، حبابهای هوایی بزنه. اون وقت اگر این گچ بره طلا ریخته بشه، کار شما جزامدار میشه، انگار آبله زده. اون گوارسه ها یا حباب های هوا فضای منفی رو توی گچ ایجاد میکنن که وقتی مذاب طلا ریخته میشه اونا تبدیل به طلا میشن. یعنی یه دفعه میبینید انگشتر شما از توی قالب در اومده و گوله این جزامیا حباب هوا داره. به این حبابای هوایی که دیگه الان تبدیل به طلا شده میگیم گوارسه. خب برای اینکه این اتفاق نیفته، دستگاه گچگیری مجهز به موتور هواکش، یعنی داخل سیلندر رو وکیوم میکنه و هوای اضافه داخل اون سیلندر رو میکشه. داخل سیلندر قالب نه، داخل سیلندر پلاستیکی که سیلندر شاخه ما میره توش قرار میگیره. وقتی که وکیوم شد، گچ که معمولا هم گچ ژیپس یا گچ مخصوص این کار که با دندون پزشکا گچ مشترکی هست، مخلوط میشه با آب و داخل سیلندر ریخته میشه و چون هوایی نیست دیگه گوارسه یا حباب هوایی تشکیل نمیشه. سیلندری که باهاتون صحبتشو کردم و دارید میبینید پر از گچ میشه. این سیلندر پر از گچ برای ساعاتی کنار میره و سفت میشه. داخلش حواسمون هست دیگه، داخلش موم قرمز رنگ یا مشکی رنگ یا آبی رنگی هست که در حقیقت توی استیج قبلی اون مومکار اینا رو شاخه کرده داخل سیلندر. اون وقت این سیلندر گچی باید پخته بشه، پس کوره داریم. کوره هایی که این گچ رو میپزه و احتمالاً حدود 20 ساعت 24 ساعت طول میکشه تا با دمای خیلی متعادلی این سیلندر پخته بشه. خب سیلندر وقتی از داخل کوره در میاد، یه لوله کلفت گچی سفت شده هست که داخلش یه شاخه موم از کارهایی هست که شما طراحی کردید.
وارد استیج آخر میشیم، جایی که ریختگری طلا انجام میشه. این قالبای گچی میره داخل دستگاهی که مرسوم به نام مومگیر. داخل این دستگاه موم داغ میشه و مذاب میشه و از داخل سیلندر گچ سفت شده بیرون میاد، بهش میگیم مومگیر. حالا چی داریم؟ حالا یه سیلندر گچی داریم که توش جای کارای شما که طراحی کردید و با موم توش بوده خالی شده. حالا دیگه نگاتیوشو داریم. این سیلندر گچی به عنوان پله آخر داخل دستگاه سانتریفیوژ یا دستگاه ریختگری طلا قرار میگیره و توسط اپراتور با وزن مشخص و با دمای مشخص و بر اساس سفارش طلای زرد، طلای سبز، طلای قهوه‌ای یا طلای روزگلد مذاب میشه، عیار میشه و در لحظه ای جای این قالب نگاتیو شما رو پر از طلا میکنه. خب حالا کار به فینال رسیده. یه سیلندر گچی داریم که توش یه شاخه پر از کار و با جنس طلاست. امتیازی که این روش داره اینه که وقتی کارا از شاخه جدا میشه، چون توی مرحله نقره پوست و پرداخت شده، دیگه نیاز چندانی به پوست و پرداخت شدید نداره و دیگه الان کسر طلا به نزدیک به صفر میرسه. خیلی راحت قالب گچی یا سیلندر گچی شما داخل آب شکسته میشه، میترکه و شاخه طلا باقی میمونه. حالا این شاخه ها میره دست پوست پرداخت کار، جدا میشه، پوست و پرداخت و بعدش هم مخراج کار سنگا رو روش میشونه و نهایتا یه پولیش نهایی و کار تمام. این توضیحاتی که تا الان بهتون دادم در مورد دستگاه 3D پرینتر وکس بود. اگر یادتون باشه گفتم که 3D پرینتر وکس سرعتش کنده ولی دقت و کیفیتش بالاست. بنابراین کسی که دستگاه 3D پرینتر وکس داره باید حواسش به این موضوع باشه که حتما باید چرخه تولیدش چرخه تولید نقره، لاستیک و موم باشه. در غیر این صورت براش نمیصرفه اگر بخواد کار تولید انبوه بکنه. بحث رو کوتاه میکنم، امیدوارم تا حالا استفاده کرده باشین و سرتون رو درد نیاورده باشم. میخوام برم سراغ دستگاه‌های 3D پرینتر رزینی. بحث دستگاه 3D پرینتر رزین مختصرتر از دستگاه وکسه. دلیلش رو الان بهتون میگم. در دستگاه 3D پرینتر رزین روش عمل به این صورته. اون بد که در موردش باهاتون صحبت کردم و کارا رو میچینیم، از نرم افزار طراحی توسط اپراتور روی بد چیده میشه و این بد توی پرینترهای رزینی درون یک استخر پر از رزین مایع قرار داره. بازم یه دستگاهی داریم، یه نرم افزاری داریم که اسلایسره و کار شما رو ورق ورق میکنه. توی دستگاه 3D پرینتر رزینی یه استخر وجود داره، 1 لیتر رزین توش وجود داره، یک بد وجود داره که کارها توی نرم افزار روش چیده شده. یه نحوه عمل اینه که اسلایسر کارهای شما رو که چیدید روی بد اسلایس میکنه با ضخامت بسیار کم و اون در حقیقت لامپ نور دهنده وقتی که به اسلایس اول رسید نور رو پرتاب میکنه. نور در حقیقت عکس کارای شماست که چیده شده روی بد. در لحظه ای اون لایه اول، اون قسمت هایی که کار شماست و ساپورت های شماست رو رزینش رو سفت میکنه و جامد تبدیلش میکنه به یک قطعه جامد. تفاوت اصلی 3D پرینتر رزین با 3D پرینتر وکس اینه که کارا توی دستگاه پرینتر رزینی معکوس و غرق در رزین مایعن، یعنی این زیرن. بعد از اینکه کارا انجام شدن اپراتور بد رو از توی پرینتر در میاره و برعکس میکنه، کارا این زیرن. ولی توی پرینتر وکس کارا روان، چون این همین بالا پرینت میشه. خب سرعت توی دستگاه پرینتر رزین بالاتره به خاطر اینکه سفت شدن رزین خیلی سریعتر انجام میشه. مثلا اگر یه کار 20-25 تایی رو پرینتر وکس 5 روز طول میده، دستگاه پرینتر رزین همین تعداد کار رو
7 ساعت تا 10 ساعت انجام میده. مثلا توی یک روز میشه 3 تا بد رو ازش کار گرفت. خب کارا وقتی که آماده شد توی دستگاه پرینتر رزین توسط اپراتور در میاد، از روی بد جدا میشه و چون هنوز یکم نرمه میره زیر لامپ یووی. چند ساعتی زیر لامپ یووی میمونه تا سفت بشه و وقتی سفت شد کارتون آماده است برای ریخته‌گری. خب تفاوت اصلی این دوتا دستگاه پرینتر اینجاست که مشخص میشه. چون توی دستگاه رزینی سرعت تولید بالاست، بنابراین نیازی نیست که ازش نقره بگیریم، موم بگیریم، لاستیک بگیریم، نیازی به این کارا نیست. فقط کافیه که همین رزینی که پرینتر برامون پرینت کرده شاخه بشه، بره توی سیلندر گچ و جاش طلا بیاد. به خاطر اینکه ارزون تره. اگه یادتون باشه توی وکس بهتون گفتم هر کار شاید یه چیزی حدود 1 میلیون قیمتش در بیاد، ولی الان توی دستگاه رزین هر کار شاید یه چیزی حدود 100,000 تومان در بیاد. یعنی قیمت رزین از قیمت وکس پایین تره و کاری که تولید میکنه هر کارش ارزون تره. چون ارزون تر در میاد پس دیگه میصرفه که ما از خود همین قطعات رزین استفاده بکنیم برای قالب گچی و ریخته‌گری طلا. پس دیگه نیازی به پوست پرداخت نقره نیست، اصلا نیازی به خود نقره نیست، نیازی به لاستیک و لاستیک بر نیست، نیازی به موم و مومگیر نیست. خود قطعات پرینت شده به تعداد انبوه پرینت میشن. مثلا یه نفر اومده 100 تا از اون کار، 200 تا از اون کار سفارش داده، پس دستگاه پرینتر ما از اون کار 100 تا پرینت میکنه. ولی توی پرینتر وکس از هر کاری یه دونه پرینت میشه. حتی اگه طرف 1000 تا سفارش داده باشه یه دونه پرینت میشه. تو دستگاه رزینی اگر 1000 تا سفارش بده باید 1000 بار این پرینت بشه و چون قیمتش متعادل تره و سرعتش بالاتره، ما میتونیم به عنوان تولید کننده این رو تمامش رو رزین پرینت شده داشته باشیم. خب از اینجا به بعد دیگه قضیه تولید با دستگاه وکس مشترکه. همین رزینا شاخه میشن، میرن توی سیلندر گچ، پخته میشن، بعد مومگیر ازش موما رو در میاره و جاش طلای مذاب ریخته میشه. بعد از اینکه ریخته‌گری شد اون وقت دیگه پوست و پرداخت میشه. یعنی ممکنه که توی پلن ساخت با دستگاه رزین کسر طلا اندکی بیشتر از دستگاه وکس بشه، ولی خب انقدر هزینه ها این طرف پایینه که در مقایسه با هزینه های بالای کارگر و لاستیک و دستگاه پخت و خود قیمت پرینتر وکس که خیلی بالاست، اینا با همدیگه یر به یر بشه و کسر طلای این طرف با قیمت بالای اون طرف جبران بشه و این دیگه برای تولید کننده مسئله چندان مهمی نباشه. دو روش رو بهتون یاد دادم امروز. بعد از اینکه کار طراحی میشه به این دو روش در جهان نه فقط در ایران کار تولید میشه. این شد روش تولید انبوه طلا و جواهر در کشورهایی مثل ترکیه، مثل تایلند، مثل ایران که خودشون تولید میکنن، یا مثلا ایتالیا. این متفاوت هست با تولید سنتی یا با تولید دست، مثلا کاری که الان توی ایتالیا با اجرت‌های خیلی بالا انجام میشه. این برای تولید انبوهه. پس یاد گرفتید که چجوری کار از مرحله طراحی توی نرم افزار 3D به تولید میرسه. بنابراین اینو بدونید، هر کارگاه یا کارخونه تولید طلا حتما احتیاج به طراح داره و شما به عنوان طراح در ایران یا کشورهای تولید کننده طلا مثل تایلند و هند و ترکیه هیچ وقت بیکار نمیمونید. فقط کافیه که نرم افزارهای مختص این رو یاد بگیرید و از همین کانال میتونید استفاده بکنید برای یاد گرفتن نرم افزار خوب ماتریکس. امیدوارم استفاده کرده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، زنگولش رو فشار بدید که ویدیویی رو از دست ندید. در مورد روند تولید اگر نقدی دارید یا سوالی دارید حتما توی همین کامنت ها برام سوالاتون رو بذارید، بهتون جواب میدم.